راحتی این شلوار هرچی بگم کم گفتم. یک شلوار راحتی که بتونین بیرون هم بپوشین، عدد کم. از 1 ساله تا 100 ساله مستقیم روی پارچه بدون الگو این شلوار راحتی رو بدوز، تازه اونم مرغک دار. سلام به کانال من، خیلی خوش اومدین. اگر که دوست دارین این شلوار راحتی رو برای تابستون بدوزید که هم مرغک داره و هم خیلی راحته، تا انتهای ویدیو همراه من باشید. برای دوخت شلوار راحتی زنانه شما احتیاج به یک قد شلوار و 10 سانت اضافه تر پارچه احتیاج دارین. مثلا اگر میخواین قد شلوارتون 100 باشه، 100 رو به اضافه 10 میکنید میشه 110. شما به 1 متر و 10 سانت پارچه احتیاج دارین. پارچه‌ای که استفاده میکنید بهتره که از قسمت عرض یک مقدار حالت کشتانی داشته باشه که موقع حرکت کردن و نشستن و برخاستن اون آزادی عمل راحت رو شما داشته باشین. خب کاری که میکنم، میام ابتدای کار ترکی پارچه رو روی ترکی میذارم، یعنی پارچه رو دلا میکنم، مجدد دلا رو دلا میکنم که پارچه من 4 لا بشه. الان این قسمت 4 لایه بسته است، این قسمت 4 لایه بازه که یه دلای باز داره، یه دلای بسته داره. از قسمت بالا اگر که پارچه من سرکجی داره، سرکجیشو میگیرم و به صورت یک خط صاف قسمت بالای پارچه رو در میارم. حالا از این قسمت بالا به اندازه 3 سانتی متر پایین میام، یک خط صاف میکشم. از این خط صافی که کشیدم مجدد به اندازه 5 سانتی متر پایین میام و یک خط صاف دیگه میکشم. این 5 سانتی متر برای سجاف کشی که میخوایم به کمر بدوزیم. پس کمری این شلوار به صورت سرخوده. خب حالا از این خط دوم به اندازه قد فاقم باید بیام پایین. خب قد فاق رو چطوری حساب میکنیم؟ 1/4 دور باسن به اضافه 3 تا 5 سانتی متر میشه. خب 1/4 دور باسن رو حساب میکنم. مثلا اگر دور باسن شخص 100 رو تقسیم بر 4 میکنم میشه 25 رو به اضافه 3 تا 4 میکنم. اگر که میخواین فاق خیلی آزادی داشته باشه و یک شلوار راحتی باشه برای توی خونه، شما میتونید به اضافه 5 سانتش بکنید. اگر میخواین نه، یک مقدار حالت بیرونی هم پیدا بکنه، اونقدر آزادی توی شلوار براتون مهم نیست، اینکه پارچه‌تون از قسمت طول هم کشتانی داره، میتونید به اضافه 3 یا 4 سانتی مترش بکنید. پس 1/4 دور باسن به اضافه 3 تا 5 سانتی متر میام و یک خط صاف میکشم. الان این خط میشه خط باسن. روی این خط باسن باید به اندازه 1/4 دور باسن مجدد به اضافه 3 تا 5 سانتی متر بریم و علامت بزنیم. خب حالا چه زمانی 3، چه زمانی 4 و چه زمانی 5. اگر که میخواین شلوار شما حالت بیرونی داشته باشه، یک شلوار راحتی که بتونین بیرون هم بپوشین، عدد کمتر. اگر میخواین شلوارتون خیلی شلوار راحتی باشه، یا اگر شخصی هستین که باسن برجسته‌ای دارین و باید این مقدار بیشتر باشه تا موقع نشستن راحت‌تر باشه، عدد بزرگتر رو انتخاب بکنین. حتی شما میتونین اگر که کشتانی شلوارتون خیلی خوبه، از قسمت عرض کشتانی زیادی دارین و نمیخواین دور باسنتون خیلی گشاد بشه، حتی به اضافه 2 هم میتونید این عدد 1/4 دور باسن رو انجام بدید. من 1/4 دور باسن رو به اضافه 4 سانتی متر میکنم و علامت میزنم. از بالا هم روی این خط بالا هم اولین خط هم همین مقدار 1/4 دور باسن به اضافه آزادی که اینجا کردم رو اینجا هم پیدا میکنم و این 2 تا علامت رو به صورت یک خط صاف به هم دیگه وصل میکنم. خب حالا باید فاق شلوار رو مشخص کنم. از این علامتی که اینجا دارم به اندازه 1/10 دور باسن میرم و علامت میزنم. توجه کنید، ما موقعی که داشتیم این خط رو میکشیدیم و اومدیم 1/4 دور باسن رو روی این خط علامت زدیم، یک کادر این بالا درست کردیم، از قسمت 4 لایه بسته بود، یعنی اینجا 4 لایه بسته است و برای قسمت فاق الان اینجا 4 لایه باز پارچه است. پس به این نکته توجه کنید، چون این قسمت پهلوی شلوار دیگه درز نداره و روی دلای بسته میفته. خب از این علامت به اندازه 1/10 دور باسن میرم جلو و علامت میزنم. شخصی که من میخوام برای شلوار بدوزم دور باسنش 100، 1/10 دور باسنش میشه 10 سانتی متر. ببینید الان من از اینجا تا اینجا 10 سانتی متر رو ندارم، الان اندازه 8 دارم، تازه 1 سانت هم باید برای زاپاس دوخت بذارم که میشه 7 سانتی متر. پس ببینید توی سایزهای بزرگ عرض پارچتون که معمولا 150 اجازه این رو به شما نمیده که شما مقدار فوق رو به اندازه کافی در بیارید، یعنی همون 1/10
دوره باسن رو در بیاریم. پس چه کار میکنیم؟ هر چقدر که داره همون رو علامت میزنیم. الان اینجا 8 سانتی متر دارم، 8 سانتی متر 1 سانتش رو زاپاس دوخ میذارم، میشه 7 سانتی متر رو علامت میزنم. بقیهش رو به صورت مرغک میدوزم. پس مرغک اینجا به درد شما میخوره که توی سایزهای بزرگ زمانی که عرض پارچه شما نمیرسه، وقتی که شما میخواین این مقدار فاق رو علامت بزنین کم میارین. مرغک به شما کمک میکنه که توی قسمت فاق اون کسری رو جبران بکنید و توی نشستن و بلند شدن شلوار توی پای شما رو اذیت نکنه. حالا ممکن اصلا این مقدار هم برسه، ولی شخصی دوست داشته باشه برای آزادی خیلی بیشتر، مخصوصا توی شلوارهای آقایون، شما از این الگو میتونین از این روش میتونین برای آقایون هم شلوار راحتی بدوزین. مخصوصا توی آقایون حتما باید از مرغک استفاده کنیم برای شلوارهای راحتی توی خونه که نشستن و برخاستن براشون با مشکل روبرو نشه. خب پس من هر مقداری که اینجا فعلا هست رو مشخص میکنم. این خطی که اینجا دارم رو، این خط رو از این خط 5 سانت به پایین این فاصله رو نصف میکنم، علامتش رو میزنم و این انتهای فاق رو به این علامت 1/2 وصل میکنم. فاق رو موقعی که میخواید طراحی کنید خیلی گودش نکنید که موقع دوختن کیس نایسته اون قسمت. خب حالا برای بلندی شلوار ببینین از این خطی که خط 5 سانت بود اومدیم پایین، از این خط دوم به اندازه قد شلوار پایین میرم و علامت میزنم. اینجا رو من علامت زدم، یک خط صاف کشیدم. روی خط دمپا به اندازه 1/2 دمپای شلواری که میخواین آزادی داشته باشه، چون شلوار راحتیه شما میتونید مقدار آزادی بیشتری به دمپای شلوارتون بدین و علامت بزنین. حالا این علامت رو میام و به انتهای فاق وصل میکنم. میتونین یک کوچولو اینجا رو حالا حالت خط صافم، خیلی خط صاف بهش ندین، یه مقدار انحنا هم اگر خواستین میتونین بهش بدین. اینها رو به هم دیگه وصل میکنم. میتونید این قسمت رو یک کوچولو اینجوری اینجاشو حالا با دست یا با ابزار حالت انحنا بش بدین. این دیگه حالا چون شلوار راحتیه، شلوار آزادیه، زیاد تأثیری نداره تو این شلوار. اما اگر شلوارتون یه مقدار حالت جذب‌تر داشت، آزادی های کمتری بود، میتونین این کار رو انجام بدین. برای برشش فاق جلو و فاق پشت با هم دیگه یک مقدار متفاوته. ما اول فاق پشت رو برش میزنیم، بعد تغییرات فاق جلو رو میدیم. قسمت داخلی رو الان 2 تیکه دارم دیگه. قسمت داخلی رو در میارم که با استفاده از ردایی که اینجا دارم قسمت جلو رو اصلاحش بکنم. خب ببینید پس این تکه شد برای تکه پشت. این رو اصلاحش میکنم برای تکه جلو. خب فاق قسمت جلو نصف فاق قسمت پشته برای اینکه شلوار توی پا نپیچه. پس این قسمت رو نصف میکنم. یعنی اگر برای قسمت فاق پشت اومدید 1/10 دوره باسن رو در نظر گرفتید، برای فاق جلو 1/20 دوره باسن رو در نظر میگیرید. این رو نصف میکنم و از اینجا هلال میکنم به قسمت بالا. این انتهای فاق رو وصل میکنم به پایین شلوارم. خب حالا این خط جدید رو با زاپاس 1 سانت قشیم کنم. فاق جلو رو هم برش زدم و آماده کردم. به یه نکته خیلی مهم توجه کنین. اگر که شما خواستید که قسمت فاق شلوارتون مرغک داشته باشه، فاق قسمت جلو و فاق قسمت پشت باید دقیقاً عین هم باشن. دیگه نیازی نیست 1/2 بریم داخل و علامت بزنیم و فاق قسمت جلو رو کمتر بکنیم، چون میخوایم بهش مرغک بدوزیم. اگر این کارو بکنیم مرغک به سمت جلو چرخیده میشه و فرم خیلی بدی پیدا میکنه. پس حواستون باشه اگر خواستین مرغک بدوزید به قسمت جلوی شلوارتون، نگاه کنید الان این قسمت پشت بود، این قسمت جلوی فاق‌ها رو نگاه کنید دقیقاً عین هم دیگه هستن، هیچ تفاوتی با هم ندارن. خب حالا باید مرغک رو آماده بکنیم. برای مرغک از این گوشه های اضافه شلوارتون میتونید استفاده کنید. این قسمتیه که کشسانی کمتری داره، این قسمتیه که کشسانی بیشتری داره. اون سمتی که کشسانی کمتری داره رو
روی دلای بسته میکنید، روی همدیگه میذارید و بعد یک بار دیگه تا میزنید به این صورت. به این صورت تا زدم. حالا این بلندی چقدر باشه؟ ببینین از اینجا تا اینجا میتونه به اندازه 18 تا 22 سانتی متر باشه. حالا بعد ببینید شما چه مقدار پارچه براتون اضافه مونده. الان برای من 18 سانت اضافه مونده. پس ببینید این قسمت دلای بسته بود، کشسانیش کمتر بود، در راستای پارچه بود. ببین اصلا اینجا وقتی که شما برش بزنین این تیکه‌ای که براتون میمونه روی دلای بسته است، روی راستای پارچه است. اینه که روی راستای پارچه است و این شکلی من تا زدم به این صورت. حالا این قسمت بازم دلای بسته است و اینجا کشسانی زیادی داره. خب روی این قسمتی که کشسانی زیادی داره و در واقع روی عرض پارچه است به اندازه 8 تا 10 سانتی متر میتونید علامت بزنید و این دوتا رو به همدیگه وصل کنید. و بعد برش بزنید. دیگه نیازی به زاپاس دوختم نیست. ببینید به چه صورت در میاد وقتی بازش میکنم. حالت یک لوزی میشه که این لوزی رو بهش میگیم مرغک و باید بدوزیم به فاق شلوارمون. من این شلوار رو دوختم. از راحتی این شلوار هر چی بگم کم گفتم. شما هم دوست دارین دوختش رو یاد بگیرین؟ اگه تا اینجای آموزش رو با من همراه بودین و این آموزش رو دوست داشتین، خوشحال میشم که با لایک کردن و با به اشتراک گذاشتن این ویدیو از من حمایت کنین. کانال رو هم سابسکرایب بکنین چون آموزش های جذاب زیادی برای تابستون در انتظارتونه. بریم برای دیدن آموزش دوخت این شلوار. برای دوختش اگر نخواستید که مرغک داشته باشین، یک تکه از این پارچه رو تای شلوارتون رو میارین، درز داخل پا رو میدوزین، در اون یکی تکه هم درز داخل پا رو میدوزین، شلوار رو توی همدیگه میکنین و فاق‌ها رو میدوزین طبق همون روشی که دوخت شلوارک رو بهتون آموزش دادم. لینک آموزش پایین توی توضیحات قرار داره. اما الان که میخوایم مرغک بدوزین، این رو بازش میکنیم به این صورت. اول باید فاق‌ها رو بدوزیم، تکه دیگر رو هم میاریم، الان رو به روی پارچه روی همدیگه قرار داره و فاق این قسمت و فاق این قسمت رو میدوزیم. فقط فاق‌ها رو میدوزیم. فاق‌ها رو که دوختیم تمیز دوزیش رو انجام میدیم و مرحله بعدی دوخت مرغکه. خب ببینید به این صورت این قسمت رو دوختم، فاق جلو و فاق پشت دوخته شد. حالا مرغک رو میارم، یک لوزیه که 2 تا قطر داره، اون قسمت بالا رو، سر قطری که کوچکتره رو میذارم محل اتصال 2 تا فاق قسمت جلو، حالا یا فاق قسمت پشت فرق نمیکنه، و این ضلعش رو فیکس میکنم به این درز داخلی پا به این صورت. درز داخل رو میخوابونم به یک سمت، این رو فیکسش میکنم. اینو هم همینطور از این سمت هم باز دوباره درز داخل پا رو ببینید یه تکه است، یه تکه از درزها رو دارم فیکس میکنم به مرغک، به این ضلعش. ببینید به چه صورت شد. به این صورت این قسمت درز داخل پای این مرغکه، اینم درز داخل پای این سمت. ببینیم به یک لاش. خب این رو میبرم زیر چرخ و یه دوخت اینجا انجام میدم. خب فاق این ور رو دوختم، حالا باید به این سمت فاق رو بدوزم. ببینید این رو برمیگردونم میارم، الان کل شلوار به پشت قرار داره به این صورت. فاق رو الان این گوشه ببینید لوزی مانند رو، این گوشه‌ش رو میذارم اینجا محل دوخته، محل درز دوخت 2 تا فاق و این رو فیکسش میکنم، هم کاری که برای طرف مقابل کردم.
ببینید موقعی که فاق رو تو مرحله قبل دوختم به قسمت شلوار، همون تیکه فاق رو تمیزدوزیش رو انجام دادم. حالا ببینید اینجا رو، فاق رو این شکلی، ببینید این شکلی درزش به این سمته، میخوابونم سمت این یکی درز، اینو فیکسش میکنم. این کار میکنم که دوخت راحت تری باشه. ببینید میشه این قسمت رو هم یه چرت زد که این قسمت باز بشه، ولی چون اینجا رو یه چرت بزنیم، اینجا رو یه چرت بزنیم که قشنگ این درز باز بشه. ولی الان پارچه‌ای که من استفاده دارم میکنم پارچه تریکوه. اگر چرت بزنم نخکش میشه و پاره میشه. توی پارچه های نخی هم که خیلی نخکش میشن، اگر که شما اینجا چرت بزنی، این چرت تا آخر کارتون رو خراب میکنه. پس بهتره که ببینین درز رو به این صورت بخوابونیم سمت این یکی درز و تا پایین. حالا دو تا قسمت درز داخل پای شلوار رو به هم دیگه فیکس کنیم. از این سمت هم باز به همین ترتیب، از این سمت هم دوباره این رو فیکس میکنم تا پایین، تا این قسمت پایین. هم کاری که برای اون سمت کردم برای این سمت انجام میدم و یک سره این قسمت رو میدوزم. ببینید دوباره به این قسمت که رسیدم، این درز رو میخوابونم به این سمت که این درز داخل پای شلوار این دوتا راحت رو همدیگه فیکس بشن. یه دوخت ساده یک سره این قسمت رو و این فاق رو یک سره تا این سر شلوار پای شلوار میدوزم و تمیز دوزیش رو انجام میدم. دوخته شده شلوار به این صورت، این قسمت مرغک وقتی دوخته بشه و اتوکاری بشه در مسیر فاق قرار میگیره و اون کسری فاق رو برای سایزهای بزرگ جبران میکنه. تنخور بسیار راحتی داره و مناسب فصل تابستون این مدل شلوار راحتی. کش رو هم به کمری شلوارتون بدوزین. لیفه این کش به صورت سرخود بود. ابتدای کار لیفش رو به صورت سرخود روی پارچه مشخص کردیم. خب حالا برای دوخت این کش، اگر نمیدونین که چطور میشه این کش رو دوخت، ویدیویی که در بالای تصویر میبینید رو ببینید که به طور کامل دوخت کش رو بهتون توضیح دادم.